پل رو جمع نکرده بودن. پل وسط روز روی مثل یک مجسمه سرد و دقیق میشد که محمود اسکندری دیگه راه فراری امروز روز خلبانه و واقعا باید سر تعظیم فرود بیاریم برای تمام عقابان ایران زمین. دیروزم که مصادف بود با عملیات تاریخی بغداد سالگردش و این بهترین بهونه است تا پرونده یکی از عجیبترین و نفسگیرترین عملیات های تاریخ هوانوردی جهان رو ورق بزنیم. به رسم ادب و ارادت به مردان آسمان این سرزمین میخوام داستان بزرگترین قمار جنگ رو براتون تعریف کنم. داستانی از دلاوری مطلق تیمسار محمود اسکندری و اکبر زمانی که وقتی همه چیز در بنبست مطلق بود با فانتوم هاشون شبحوار رفتن تا سرنوشت یک ملت رو تغییر بدن. درود بر شما. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم. همین الان اگر کانال ما رو تا به امروز سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو هم روشن بکنید و لایک هم فراموشتون نشه. بی مقدمه میخوام برم وارد این روایت جذاب و نفسگیر بشم. ببینید توی تاریخ جنگ خرمشهر فقط یک شهر نبود، واسه ما ایرانی ها قلب بود و واسه صدام هم حیثیت. بعد از اون روزهای تلخ اشغال همه میگفتن خرمشهر دیگه خرمشهر نمیشه. عراق جوری دور تا دورش رو بسته بود که حتی فکر پس گرفتنش هم دیوانه‌وار بود. ولی یه چیزی این وسط عجیب بود، یک راز سر به مهر که نه لشکرهای پیاده میفهمیدنش نه توپخونه های سنگینمون. یه چیزی که باعث شد تعداد اسرای عراقی توی عملیات بیت المقدس از کل کشته هاشون هم بیشتر بشه. این راز رو اسمش رو گذاشتن راز پل اسارت. بیایید برگردیم به اردیبهشت سال 1361. خرمشهر دست به عصیاست. صدام برای اینکه اینجا رو نگه داره عملاً یک لشکر کامل رو با تجهیزات مدرن آورده بود توی شهر. معاونش عزت ابراهیم الدوری رو فرستاده بود تا مثل سایه بالای سر فرمانده ها باشه که یه وقت پاشون نلرزه و عقب نشینی نکنن. اونا حتی اسم شهر رو هم عوض کرده بودن، گذاشته بودن محمره. میخواستن بگن که اینجا دیگه مال ماست و ما تا ابد اینجا هستیم. اما چرا ایرانی‌ها نمیتونستن از خط دفاعشون رد بشن؟ چون عراق یک طرح شیطانی داشت. اونا روی اروند یک پل شناور رو زده بودن که تا اون روز هیچ کس بهش شک نکرده بود. این پل یک ویژگی عجیب داشت و میشه گفت یکی از بهترین مهندسی‌های جنگ عراق تا به اون روز بود. توی روز که هواپیماهای ما از اونجا رد میشدن میرفت کف رودخونه و غیب میشد. شب که میشد از زیر آب میومد بالا و سیل تانک، مهمات، غذا و نیروی تازه نفس رو میریخت توی شهر. خب تا این پل سر پا بود صدام میتونست تا 10 سال دیگه هم خرمشهر رو نگه داره. حالا این وسط حساب کنید که رزمنده های ایرانی توی اون گرمای کشنده 50 درجه خوزستان بدون مهمات کافی جلوی کی داشتن میجنگیدن؟ جلوی لشکرهایی که انگار هیچ وقت تموم نمیشدن. هرچی میزدن دوباره از روی اون پل لعنتی نیروهای جدید می اومدن. فرمانده ها کلافه بودن، هرچی فکر میکردن راه حل نبود. تو خونمون که بردش به پل نمیرسید، تپه‌ای هم نبود که دیدبان بره اونجا و گرا رو بده. بعضیا هم میگفتن که تیم‌های چریکی رو بفرستیم، ولی خب این که فیلم‌های هالیوودی نبوده. اونجا اروند بود، یک رودخونه وحشی و خروشان که اگر پاد میلغزید مستقیم میرفتی توی خلیج فارس. توی همین گیرودار وقتی دیگه همه امیدی نداشتن یک اتفاق افتاد. صیاد شیرازی توی قرارگاه کربلا
گوشی رو برداشت و زنگ زد به پایگاه هوایی. صداش میلرزید ولی محکم بود. میگفتش که وضعیت فاجعه است. بدون شناسایی لشکرها دارن قتل عام میشن. فقط صدای غرش هواپیمای شما میتونه روحیه بده. اگر نپرید مجبوریم که عقب نشینی بکنیم. اینجا بود که اون نبرد نابرابر شروع شد. یه طرف ارتش تا دندون مسلح بحثی عراق با اون سیستم ضد هوایی وحشتناکش که موشک‌های سام 2، 3 و 6 رو مثل چی به آسمون میفرستادن و یه طرف هم چند تا خلبان که میدونستن شاید بلیت یک طرفه گرفتن و شاید دیگه بر نگردن. اونا میدونستن که برای زدن این پل باید برن توی گلوی جهنم. اونا میدونستن که صدام دور تا دور این پل رو با 10 قبضه توپ 23 و 35 میلیمتری و موشک‌های دوش پرتاب جوری چیده که حتی پرنده ها هم نمیتونن ازش رد بشن. اما یک نفر بود که اصلا این حرفا توی کتش نمیرفت. یک خلبان که وقتی اسمش میومد تن عراقی‌ها میلرزید. تیمسار محمود اسکندری، کسی که میدونست این مأموریت نه یک پرواز معمولی که یک قمار بزرگه، قماری که نتیجهش سرنوشت خرمشهر رو رقم میزنه. همه چیز آماده بود، نقشه ها ریخته شده بود، ولی هنوز یک قدم بزرگ مونده بود، اینکه بدونیم اون پل لعنتی دقیقاً کجاست و الان توی چه وضعیتیه. چون اگر یک اشتباه میکردن نه تنها پل منهدم نمیشد، بلکه یکی از بهترین خلبان‌های ایران هم توی اروند جا میذاشتیم. این بود که فانتوم‌های شناسایی باید میرفتن توی دل همون طوفانی که قرار بود فانتوم‌های جنگنده چند روز بعدش اونجا باشن. خب تا اینجا فهمیدیم که عراق روی اروند چه دامی پهن کرده بود، اما یادتون باشه نیروی هوایی ما بدون اطلاعات هواپیما رو بلند نمی‌کرد. قانونشون هم سفت و سخت بود. اول عکس دقیق روز، بعد حمله. یعنی باید یکی میرفت وسط اون جهنم پدافندی با دوربین‌های سنگین عکس میگرفت و برمیگشت. خلبان‌های گردان شناسایی عارف‌پور 23 اردیبهشت 61 ساعت 9 صبح پایگاه یکم شکاری تهران. 1 فروند فانتوم عارف‌پور FE همون مدل شناسایی یا فوتوفانتوم آماده پرواز. مهرداد بیضایی و داوود دلفانی سوار میشن. یک نگاه به هواپیما میندازن. این پرنده اصلا اسلحه نداره، نه تیربار، نه موشک، نه بمب، هیچی برای دفاع خودش نداره، فقط دوربین. یعنی اگر یک شکاری عراقی میدیدتشون، اونا فقط باید با ترفندهای خلبانی و یاد خدا خودشون رو نجات میدادن. اونها راه میافتن سمت خرمشهر. حالا تصور کنید اون بالا رادارهای عراق دارن فانتوم رو مثل یک تیکه گوشت لذیذ میبینن. موشک‌های سام قفل میکنن روی هواپیما. بیضایی میدونه اگر یه لحظه اشتباه بکنه تبدیل میشه به آتیش بازی وسط آسمون. اما اونا چسبیدن به زمین با ترفندهای خاصی که فقط خلبانهای ایرانی بلد بودن. از بین سایه رادارها رد میشن. وقتی میرسن بالای سر اروند دیگه بازی شروع شده. عراقی ها اون روز پل رو جمع نکرده بودن. پل وسط روز روی آب بود. مشخص بود که دارن با تمام توان نیرو میریزن توی خرمشهر. بیضایی و دلفانی با آرامش عجیبی شروع میکنن به عکس برداری. اونا دقیقاً میدونستن کدوم نقطه از پل حیاتی تره. عکس هایی که اونها گرفتن توی تاریخ نظامی دنیا موندگاره. به محض اینکه میشینن توی پایگاه فیلم ها رو میبرن توی اتاق تحلیل. وقتی عکس ها ظاهر شد حتی تمام فرمانده ها هم دهنشون باز موند. پل اروند مثل یک شریان بزرگ داشت خون تازه، یعنی نیرو و مهمات رو به قلب دشمن میرسون. حالا وقت چیدن نقشه اصلی بود. ستاد عملیات تصمیم گرفت 3 تا فانتوم رو بفرسته پایگاه امیدیه. چرا امیدیه؟
چون به خرمشهر نزدیک بود و لازم نبود که سوگیری هوایی انجام بدن. سوگیری هوایی اون موقع یعنی آمار دادن به آواکس‌های سعودی که اون بالا نشسته بودن و همه چیز رو به عراق گزارش میدادن. این یک ترفند هوشمندانه بود. و اما ستاره اصلی این نمایش شگفت‌انگیز یعنی تیمسار محمود اسکندری، کسی که وقتی میخواستن برای این مأموریت غیر ممکن انتخاب کنن همه نگاه ها چرخید سمتش. محمود همون جوری که توی رفاقت شوخ و خنده‌رو بود، توی کابینه جلو مثل یک مجسمه سرد و دقیق میشد. کنارش هم اکبر زمانی، کابینه عقب نابغش که امیدوارم که هر جا که هستن سالم و سلامت و سربلند باشن. زمانی میدونست که وقتی که اسکندری میشینه داخل فانتوم دیگه روی زمین نیست، اون داره با سرنوشت جنگ بازی میکنه. 27 اردیبهشت ساعت 10 صبح پایگاه امیدیه. بچهای فنی که فانتوم ها رو مسلح کرده بودن با چشمای خیس داشتن نگاه میکردن به این سه تا پرنده. میدونستن شاید خلبانا بر نگردن. محمود شوخ‌طبع با یه لبخند خاص به همه روحیه داد. همه سوار فانتوم ها شدن و موتورها رو روشن کردن. اون قرشی که از موتورهای G79 بلند شد انگار صدای لرزش کاخ صدام بود. سه تا فانتوم راه افتادن سمت جنوب کویت. اونا مثل دو تا عقاب بال به بال اسکندری پرواز میکردن. سکوت رادیویی مطلق، فقط با صدای باد توی کابین و صدای آرامش بخش موتورها. اونا داشتن میرفتن جایی که تا اون موقع احتمال زنده برگشتن از اونجا خیلی کم بود. جهنم اروند انتظارشون رو میکشید. ساعت 10 صبح آسمون خرمشهر پر از دود و آتیشه. فانتوم ها از سمت جنوب میرسن. اسکندری لیدره. قبل از اینکه برسن به اروند یک مانور وحشتناک میزنن. باک‌های سوخت اضافه رو رها میکنن. با افتادن باک‌ها فانتوم ها سبک میشن. حالا دیگه مثل یک جت شکاری چابک میتونن هر کاری رو انجام بدن. دو تا فانتوم دیگه جدا میشن. اونا وظیفه‌شون بمباران بصره است تا حواس پدافند دشمن رو پرت کنن. اونا میرن توی دل آتیش و دشت بصره رو شخم میزنن. صدای انفجارها از دورم شنیده میشه. حالا نوبت اسکندری و زمانیه. اسکندری تا ته گاز رو فشار میده، پس‌دوزها رو روشن میکنه. فانتوم F4E مثل یک صاعقه با سرعت 1100 کیلومتر بر ساعت چسبیده به روی زمین شیرجه میره به سمت رودخونه. پدافند عراق یهو به خودش میاد، میبینه که رادارها دارن جیغ میکشن. هزاران گلوله توپ و موشک سام دارن آسمون رو سیاه میکنن. عراقی ها روی زمین دارن خودشون رو به در و دیوار میکوبن و فریاد میزنن. فانتوم فقط نیم مایل تا پل مونده. اروند خروشان زیر پاشونه. زمانی از کابین عقب فریاد میزنه محمود داریم میرسیم، نیم مایل مونده. اسکندری با اون صدای خونسردش میگه که دیدمش، دارمش. اون لحظه تاریخ ایران ایستاد. اسکندری هواپیما رو با دقت میلیمتری جوری فیکس کرد که حتی یک سانت هم خطا نره. نه یک ثانیه بلکه کسری از ثانیه سرنوشت خرمشهر رو عوض کرد. اسکندری دکمه رهاسازی رو فشار داد. 12 تا بمب 500 پوندی پشت سر هم مثل دونه‌های تسبیح چسبیدن به پل. پل از وسط دو نیم شد. اون سازه غول‌پیکر فولادی در برابر قدرت بمب‌های اسکندری مثل یک تیکه کاغذ مچاله شد و افتاد توی دهن وحشی اروند. شریان حیاتی صدام قطع شد. همون جا بود که کار خرمشهر تموم شد. وقتی پل رفت دیگه راه فراری نبود. وقتی اسکندری و زمانی از اون جهنم بیرون اومدن و ارتفاع گرفتن تازه فهمیدن که چیکار کردن. اونها از جایی رد شده بودن که حتی کبوتر هم نمیتونست پر بزنه. وقتی نشستن روی باند امیدیه و فیلم‌های دوربین رو دیدن، حتی خلبان‌های کهنه‌کار اون موقع هم کاملا متعجب شده بودن. چند روز بعد وقتی خرمشهر آزاد شد 19,000 اسیر عراقی دستشون رو بردن بالا. اون سربازهای بسری که تا دیروز با تکبر راه میرفتن حالا عکس زن و بچه هاشون رو نشون میدادن که اونها به قتل نرسن. همشون میدونستن که اون روز توی آسمون چه اتفاقی افتاده. اونها خرمشهر رو نباختن. اونها در برابر هنر خلبانی محمود اسکندری و اکبر زمانی بود که زانو زدن. بله، تیمسار محمود اسکندری و اکبر زمانی کاری کردن که تا اون روز هیچ کس انجام نداده بود. آمریکایی‌ها
توی ویتنام 10 سال براشون طول کشید تا یک پل رو بزنن، ولی اسکندری و زمانی در عرض چند ثانیه خرمشهر رو به خونه برگردوندن. این داستان همون شیرمرداییه که هیچ وقت ادعایی نکردن ولی تا ابد توی آسمون این وطن پرواز کردن. بله، شهبر آسمان ایران، بهترین خلبان فانتوم جهان، این کار رو انجام داد و این هم یکی از دلاوری هاییه که تیمسار محمود اسکندری برای حفظ این آب و خاک و برای اینکه یک وجب از این آب و خاک به دست دشمن نیفته انجام داد. امیدوارم که از این ویدیویی که امروز براتون تهیه کردم لذت برده باشید. این ویدیو به مناسبت روز خلبان بود و من آرزوی سلامتی و سربلندی رو برای تیمسار اکبر زمانی دارم و آرزوی بهروزی و سربلندی برای خانواده محترمشون و همچنین خانواده محترم تیمسار محمود اسکندری. از اینجا میخوام به شما و به تمام خلبانهای عزیز کشورمون همینجا درود بفرستم و آرزوی سلامتی رو برای همشون بکنم. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما برای دوستانتون هم اشتراک گذاری کنید و اگر هم تونستید نظرات ارزشمندتون رو هم برای من بنویسید. اینجا کانال زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.